هدي الحبيب يقودني وبنوره. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودند کسی که دیگران را به کار نیکی راهنمایی کند خود نیز پاداشی مانند پاداش پیروی کننده دارد بدون اینکه از پاداش آنها کاسته شود. ونرقى في علاها ونعانق العيش الهني. نحيا ونرشف من شذا نحيا ونرشف من شذا.